F-35 صهیونیستی برای حمله به تأسیسات هسته‌ای ایران دیروز. آمار دقیقی از تعداد و نوع جنگنده‌ها در دست نیست. در تصاویر منتشر شده، ارتش رژیم صهیونی از جنگنده‌های F-16 و F-15 هم استفاده کرده. به جز F-35 که جنگنده‌ای تاکتیکی و رادارگریز است. طی 10 سال گذشته، بر اساس آمار رسمی، 75 جنگنده F-35 که یک جنگنده نسل پنجم آمریکایی است، به ناوگان نیروی هوایی رژیم صهیونیستی اضافه شده. تقریباً در مهمترین عملیات‌های یکی دو سال اخیر رژیم صهیونیستی هم، مثلا حمله به لبنان و غزه، از این جنگنده در میدان استفاده کردند. آخرین بار اما وقتی جمعه 23 خرداد سیستم یکپارچه پدافندی ایران برای چند ساعت مختل شد، وقتی توانستند وارد حریم هوایی ایران شوند، نیروی پدافند هوایی ارتش توانست 2 فروند جنگنده F-35 اسرائیلی را منهدم کند. هدف لاک شد. برای اولین بار در تاریخ نبردهای هوایی جهان. ایران به احتمال زیاد با استفاده از سامانه‌های بومی پدافندی 15 خرداد و باور 373 توانست این دو جنگنده را منهدم کند. جنگنده‌هایی که هر کدام 100 میلیون دلار قیمت داشتند. البته درگیری‌های پدافند ارتش فقط محدود به F-35 ها نشد. در مجموع 8 اهداف پروازی مثل جنگنده‌های با سرنشین و بدون سرنشین و انواع موشک‌های کروز هم توسط پدافند ساقط شدند. فرماندهان نظامی جمهوری اسلامی بارها گفته بودند جنگنده‌های رادارگریز برای سیستم پدافندی ایران معنی ندارند. الان سامانه شبکه هوشمند پدافند هوایی کشور لحظه به لحظه داره رصد میکنه، نه فقط مرزهای هوایی خودمون رو، فراتر از مرزهای ما الان سامانه هایی که داریم، حالا خیلی به جزئیاتشون هزاران کیلومتر رو ما داریم رصد میکنیم. حالا میگم بذار هر از گاهی یک حرفی بزنیم ببینیم عکس العملشون چیه. عکس العمل ما در میدان نشون دادیم و نشون خواهیم داد ان شاء الله. در هر شرایطی احتمال رصد، کشف و برخورد با هر گونه تحرک را دارند. محمد رضا احمدی، خبرگزاری صدا و سیما. جنگنده F-35 ساخت شرکت لاکهید مارتین آمریکا، یک هواپیمای چند منظوره نسل 5 برای نیروی هوایی، دریایی و تفنگداران دریایی طراحی شده بود. این جنگنده با تمرکز بر فناوری رادارگریز، سنسورهای پیشرفته، فیوژن اطلاعات و قابلیت‌های شبکه به عنوان یک ضریب کننده نیرو عمل می‌کند. F-35 در 3 مدل F-35A برای نیروی هوایی بلند شدن و نشستن معمولی، F-35B استول کوتاه بلند شدن و نیرو و فرود عمودی برای نیروی دریایی طراحی شده. F-35C مدل ناوپایه با بالهای تاشو و قلاب فرود. ابعاد: طول 15 متر و 7 سانتی متر، عرض بالها 10 متر و 7 سانتی متر و ارتفاع 4.4 متر. وزن تقریبی 31,800 کیلوگرم. حداکثر سرعت 1.6 ماخ. حدود 1930 کیلومتر در ساعت. برد عملیاتی 2200 کیلومتر و 1380 مایل بدون سوختگیری. سقف پرواز 15,000 متر معادل 50,000 فوت. قابلیت پروازی: توان مانور 9G، قابلیت پرواز سوپرسونیک دارد. ظرفیت تسلیحاتی حدود 8160 کیلوگرم، شامل کانون 25 میلیمتری، موشک هوا به هوا و موشک‌های هوا به زمین، بمب‌های هدایت شونده و از همه مهمتر قابلیت حمل تسلیحات هسته‌ای تاکتیکی. قابلیت شبکه سازی: ارتباط امن با دیگر نیروها از طریق لینک های ویژه و کار بردهایی مثل مأموریت های هوا به هوا، هوا به زمین، جنگ الکترونیک، شناسایی و پشتیبانی نزدیک هوایی. اسرائیل مدل ویژه F-35I را دارد که 50 فروند تقریبا در اختیار دارد. در عملیات 13 ژوئن بیش از
200 جنگنده اسرائیلی در این عملیات شرکت داشتند که حدود 20 تا 30 فروند آنها F-35 بودند. در 13 ژوئن 2025 پس از حمله حدود 200 فروند هواپیمای جنگنده ارتش اسرائیل به مواضع جمهوری اسلامی ایران، رسانه‌های رسمی جمهوری اسلامی ایران اخباری مبنی بر سرنگونی و هدف قرار دادن 2 فروند هواپیمای F-35 متعلق به اسرائیل توسط پدافند بومی جمهوری اسلامی مطرح کردند که حواشی و اخبار متناقضی رو در پی داشت. خبرنگار خبرگزاری صدا و سیما در حوزه دفاعی آقای شادرو درباره رهگیری‌های سامانه پدافند هوایی بیشتر برای ما و بینندگان توضیح بدید. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به شما و همه بینندگان این بخش خبری. خب شبکه یکپارچه پدافند هوایی کشور، چون شبکه یکپارچه پدافند شامل سامانه‌های پدافند هوایی نیروی پدافند هوایی ارتش و نیروی هوافضای سپاه و یگانه‌های پدافند هوایی فراجا هست. خب در گزارش آقای احمدی هم دیدیم که در یک اقدام بسیار نادر برای اولین بار در یک شرایط کاملا جنگی افسانه رادارگریز بودن F-35 توسط سامانه‌های پدافند هوایی ایرانی فرو ریخت. 2 سامانه پدافند هوایی ساخت دانشمندان گمنام صنایع دفاعی ایران که یکی از اونها F-35 رو در یک ارتفاع بسیار بالا با 1 تیر موشک پدافند هوایی رهگیری و ساقط کرد، این نشان دهنده عملکرد موفق سامانه‌های کشف، شناسایی و درگیر کننده پدافند هوایی کشور هست. خب علاوه بر اون تصاویری هم که منتشر شد ساعتی پیش از استان‌های غربی کشور نشان دهنده ساقط شدن موشک‌های کروز و پهپاد رژیم صهیونیستی در استان‌های غربی توسط شبکه یکپارچه پدافند هوایی هست که بچه‌های پدافند هوایی سپاه اونها رو منهدم کردن. اینها به سمت اهدافی در مرکز ایران احتمالاً داشتن حمله می‌کردن که خب منهدم شدن. علاوه بر اون ما چندین فروند، یعنی در مجموع آنچه که فعلا تا این لحظه به ما اعلام شده از فرمانده قرارگاه پدافند هوایی کشور امیر صبایی فرد 8 پرتابه مهم که 2 فروند یعنی 2 فروند F-35 بوده و تعدادی کروز و پهپاد، همه اینها رهگیری و منهدم شدن. در کنار اون مردم ایران دیشب هم در فضای مجازی و هم در آسمان عملکرد موفق سامانه‌های پدافند علیه صدها پرتابه ریز پرنده رو دیدن که خب با اونها سامانه‌های پدافندی درگیر شدن و اجازه ندادن بسیاری از اهدافی که اونها مد نظرشون بود بهش برسن، اونها رو منهدم کرد. البته در میان صدها پرتابه ریز پرنده که میاد با توجه به اینکه خب سخت رهگیری اونها، شما الان نگاه کنین امروز پهپاد آرش ارتش، آرش 2، یکی از پهپادهایی که خب به هر حال نزدیک بیش از 2000 کیلومتر مسافت رفته و رسیده داخل سرزمین‌های اشغالی، از میان صدها سامانه پیشرفته پدافند هوایی رژیم عبور کرده، عملیاتش رو با موفقیت انجام داده که من همینجا دستمریزاد های مختلف اتفاق افتاد. خبرهای جدید حاکی است که 2 جنگنده رژیم صهیونیستی از نوع فوق پیشرفته F-35 با سامانه‌های پدافند هوایی ارتش که بومی ساخت ایران هست رهگیری و ساقط شدند و این نخستین بار در جهان هست که یک سامانه پدافند هوایی موفق میشه که عملیات رهگیری و سرنگونی جنگنده F-35 رو انجام بده. گفته می شود که یکی از این جنگنده ها فقط با یک شلیک سامانه پدافندی ارتش سرنگون شده و خبرهایی از اسارت خلبان این جنگنده حکایت داشت که منتظر تایید رسمی این خبر از سوی مقامات نظامی و نیروهای مسلح هستیم. اما در پی تعرض رژیم صهیونیستی همونطور که اشاره شد 2 جنگنده رژیم صهیونیستی از نوع فوق پیشرفته F-35 با سامانه‌های بومی پدافند هوایی ارتش جمهوری اسلامی ایران، سامانه‌های پدافندی ساخت داخل، ساخت دانشمندان، ساخت فرزندان این سرزمین رهگیری و ساقط شدند. و گرامی به خبری که همینک به دستم رسید توجه بفرمایید. روابط عمومی ارتش اعلام کرد انهدام 1 فروند جنگنده F-35 دیگر رژیم صهیونیستی در خاک کشورمان. پدافند هوایی ارتش یک بار دیگر 1 فروند جنگنده F-35 متخاصم رژیم صهیونیستی را مورد اصابت قرار داد و
منهدم کرد. این جنگنده F-35 در آسمان غرب کشور مشاهده و منهدم شد. خلبان جنگنده ایجکت کرده و فعلا سرنوشت وی نامعلوم و در دست بررسی است. سومین F-35 متجاوز رژیم صهیونیستی هم منهدم شد. ارتش جمهوری اسلامی ایران در اطلاعیه اعلام کرد پدافند هوایی ارتش سومین جنگنده F-35 را در غرب کشور مورد اصابت قرار داده و ساقط کرده. بنابراین اطلاعیه خلبان جنگنده خروج اضطراری کرده. شکار پهپادهای رادارگریز با آتشباری سامانه یک پارچه پدافند هوایی کشور. بعد از انتشار اخباری که ملاحظه کردید در شبکه‌های رسمی صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران در برنامه‌های مختلف خبری توسط مجریها و کارشناسان رسمی صدا و سیمای جمهوری اسلامی پروپاگاندایی شکل گرفت که اعلام میکرد چندین فروند هواپیمای فوق پیشرفته نسل پنجمی F-35 اسرائیل در حملات خودشون به ایران توسط سامانه‌های بومی 15 خرداد و باور 373 مورد هدف قرار گرفتن و ساقط شدن و از اون مهمتر خلبان اونها هم دستگیر و به اسارت در اومده و حتی جنسیت اون رو هم نمیدونم چرا زن معرفی میکنن و پیرو اون قصد اینو دارن که نشون بدن جمهوری اسلامی ایران همچین هم بی‌دفاع در برابر حملات و نفوذ هوایی اسرائیل به فضای هوایی جمهوری اسلامی ایران نبوده و قادر بوده که اقدامات دفاعی مؤثری در ساقط کردن بی سابقه این هواپیماها انجام بده. پیرو این در آینده خواهیم دید که بعضی از کارشناسان نزدیک به جمهوری اسلامی این اقدام رو یک دستاورد عظیم توسط نیروهای دفاعی ایران معرفی کردن و نشون میدن که ایران بسیار قدرتمند و در نتیجه یک اقدام بی سابقه‌ای در ساقط کردن پرنده جنگنده F-35 توسط ایران صورت گرفته. اما بعداً مشخص شد که تمامی ویدیوهای منتشر شده از لاشه هواپیمای F-35 و یا نحوه ساقط کردن اون توسط پدافند هوایی جمهوری اسلامی ایران همگی ساخته AI و یا برگرفته از بازی‌های کامپیوتری بوده. در آینده خواهیم دید که برخی از کارشناسان در فضای مختلف رسانه‌ای با دستاوردسازی از این خبر دروغین قصد اینو داشتن که پروپاگاندای دفاعی ایران رو هرچه بیشتر قوی و مؤثر نشون بدن. برخی فرمانده ها شروع شد تا ساعات بعدی. ما یه خبر خیلی مهم در رسانه ها داشتیم، اشاره کردم به این که ایران موفق شده یک جنگنده رژیم صهیونیستی رو بندازه. خیلی درباره این جنگنده صحبت نمیشد تا اینکه یک فیلم منتشر شد از یه نفری که داره با چتر از یک جنگنده‌ای پایین میپره. این تصویر مربوط به زنجان هست. البته ما تاییدیت نمی‌کنیم که مربوط به اصطلاح خودمون ساعات اخیره و مربوط به یک جنگنده رژیم صهیونیستیه یا ادامه ماجراها، ولی به هر جهت این فیلم همزمان با خبری منتشر شد که خبر صحت داره و اشاره داره به انهدام جنگنده های رژیم صهیونیستی از جمله یک F-35 توسط سامانه های پدافندی ایران. تا الان در دنیا هیچ کس F-35 نزده. این برای اولین بار هست که یک کشور در دنیا موفق شده یک F-35 رو مورد هدف قرار بده. تعدادی از خلبان‌های جنگنده هایی که میگن 2 یا 3 تا جنگنده هست، بعضی جاها حالا میگن بیشتر، چون نیروهای مسلح ایران، پدافند ایران، بعد از عملیات غافلگیر کننده ای که دشمنان ایران در ساعت 3 بامداد شب، بگم چه تایمی، بگم حالا 3 بامداد، همین بامدادی که گذشت، برگزار کردن، کمی تا حدودی دچار تردید و تأمل به نظر می رسید پدافند ایران و انگار که فرمون دستش نبود. بعدتر فیلم هایی از
مقابله پدافند با داشته‌های رژیم صهیونیستی در آسمان ایران منتشر شد. الان که دارم با شما صحبت میکنم 5 تا از پرتابه‌های رژیم از پهپادها یا جنگنده‌ها در مرزهای ایران مورد هدف قرار گرفته. کمی قبلترش 8 تاش رو زدن و رسانه‌ها از حداقل 3 تا جنگنده دارن صحبت میکنن. اون چیزی که بعضی از رسانه‌های رسمی مثل خبرگزاری تصنیم منتشر کردن اشاره به این داره که یک خلبان بازداشت شده، خلبان زن هست. اولش صهیونیست‌ها خبر انهدام جنگنده رو تایید کردن، بعد اساساً خبر رو تکذیب کردن، بعد به این اشاره کردن که اصلا خلبان زن ما بازداشت نشده. مسئله‌ای که قابل توجه هست اینجا هست که بعید نیست صهیونیست‌ها راست بگن. ممکنه دارن راست میگن. خلبان زن اینا بازداشت نشده. چرا؟ به خاطر اینکه رسانه‌ها میگویند خلبانی که بازداشت شده آمریکاییه. و این بحث رو هم به وجود میاره که ظاهرا آمریکایی‌ها هم به شکل ویژه‌تری در این حمله نقش داشتن. خلاصه ماجرا ما درگیر این خبرها بودیم و این بحثا بودیم. 35 ساقط شده و این ساقط شده شما بردیم دادیم به چین که در مقابل انتقال این تکنولوژی به چین به ما یک سری تجهیزات پیشرفته به ما بده یا نه. بار در جهان بوت بزرگ رو شکستیم. F-35 زدیم آقا. هنوز مردم ما درک نکردن و جهان خبرش رو مخابره نکرده. خیلی حرف عجیبیه. یعنی شما مثلا تصور نمیتونی بکنی بگی که آقا یه کشوری ضعیفه به لحاظ اقتصادی ولی F-35 میزنه. مثلا امکان نداره. کسی که اقتصاد ضعیف داشته باشه اصلا جرأت زدنش در سطح تنش رو تا اون حد بالا نمیبره. و توانایی زدن F-35 به نظرم این تحلیل اقتصادیش خیلی مهمتر از زدنش. که آقا تو تونستی با خودت اون قصه خودکفایی، استقلال، ایمان و اعتماد به جوانای خودمون، آقا این مثلا به صنعت نفت میرسه میگیم نه نمیتونیم، آقا همه جا نمیتونیم. آقا چرا اینجا؟ پیرو خبرهایی که منتشر کردن و تحلیل کارشناسان، اکانت های مرتبط با جمهوری اسلامی یا همون سایبری های جمهوری اسلامی در فضای سوشال مدیا مخصوصا توییتر بیکار نبودند و توییت هایی مبنی بر نشون دادن قدرت جمهوری اسلامی ایران در دفاع و زدن هواپیماهای F-35 منتشر می‌کردند تا اینکه در رسانه‌های جمهوری اسلامی ایران خبری آمد که در نتیجه تمامی خبرهایی که قبلا از طرف جمهوری اسلامی در شبکه‌های مختلف رسمی خودش پخش شده بود رو انکار کردند و گفتند همه اینها رو دشمن درست کرده. اما اخیراً نماینده مجلس، رئیس فراکسیون زنان مجلس جمهوری اسلامی ایران خبری متناقض بعدی رو منتشر کرد. رسانه‌ای که فکر بکنید علیه ما استفاده کردن، حتی یادم یه اخباری رو به دروغ پخش میکردن به نقل از ایران راجع به F-35 خلبان زن اسرائیلی فلان که چی، که خب مشخص بود این اخبار غیر رسمی و تایید نشده بود، تا اینو با تکنیک تعمیم بگن آقا مثلا سایر اخبار ایران هم اینطور بی‌اعتباره. به زودی اعتراف خلبان‌های F-35 رو که به اسارت گرفتیم خواهیم شنید و خواهند گفت که چگونه سوختگیری کردن، کدوم کشورها پایگاه‌هاشون رو در اختیار امریکا گذاشتن. از این به بعد باید منتظر صحبت‌های خلبان اسیر شده زن اسرائیلی هواپیمای ساقط شده F-35 در ایران از صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران باشیم یا این پایان دروغ پراکنی‌های پروپاگاندای رسانه‌ای جمهوری اسلامی در زمینه ساقط کردن هواپیمای F-35 خواهد بود، جایی که خودشون اخبار زدن این هواپیماها نه اون هم یه دونه 3 تا 4 فروند و اسیر کردن خلبانهای اونها رو منتشر کردن و بعداً اعلام کردن که این کار دشمن بوده برای بی‌اعتبار نشون دادن دستاوردهای دفاعی جمهوری اسلامی ایران و بعداً اعلام کردن که قراره که مصاحبه خلبان اسیر شده رو پخش بکنن یا اینجا این سناریو رو پایان خواهند داد و به بازی‌های جدید رسانه‌ای که برای مردم ایران و جهان آماده کردند خواهند پرداخت. از اینکه برنامه پلن بی رو دنبال کردید سپاسگزارم. تا برنامه‌های بعد، خدا نگهدار.